عباس ابن علی هستم. شما محافظ شتی؟ منم عباس. ابراهیم. کدام ابراهیم؟ ابراهیم پسر مالک اشتر. یا للعجب، از چرا نشستی؟ برخیز ابراهیم، مولایم حسین منتظر توست. نمیتوانم عباس، لیل زمین گیره، پای رفتنم افلید شد. روا نیست پسر مالک اشتر باشی و به قافله نینوان نرسی. برخیز ابراهیم، دستت را به من بده.